قصه ما مثل شد. به نام آفریدگاری مهر. سلام و درود خدمت شما شنوندگان و دوستان خوبی رادیو مهر. مدینه حیدرزاده هستم و امیدوارم حالتان خوب باشد. راستی رویای شما چیست؟ اصلاً اهل رویا پردازی هستین؟ بر رویاهاتان رسیده این یا فقط در حد یک رویا باقی ماندن؟ قطعاً همه شما برای رسیدن به رویاهاتان بسیار تلاش میکنید، اما دیده اید بعضی از مردم کارشان شده است فقط رویا سازی و خیال پردازی؟ ضرب المثلی که امروز میشنویم حکایتی حالی این گونه آدم هاست. آدم هایی که بجای انجام کار و عمل نمودن به کار، برای تحقق بخشیدن به خواسته ها و آرزوهایشان فقط در خواب و خیال به سر میبرند. ضرب المثلی خوابت را به آب بگوی را حتما شنیده اید، چون یکی از مثلهای بسیار مشهوری ما تاجیکان است که حکایتی حالی چنین افراد خوش خیال است. در همین معنا ضرب المثل دیگر به صورت تک بیتی بیان شده است. شتر در خواب بیند پنبه دانه، گهی لب لب خورد گه دانه دانه. این ضرب المثل در مواقعی به کار می رود که ما می خواهیم به افراد خیال پرداز و تن پرور بفهمانیم که با این احوال که فقط یک جا نشسته در آرزوهای دور و دراز ماندن، هرگز به خواسته های خود نخواهیم رسید مگر در خواب. همانطور که شتر پنبه‌دانه را دوست می دارد، اما چون در عالم واقع امکان خوردنش را ندارد، در خواب با علاقه و میل آن را می خورد. اما بشنوید داستان این ضرب المثل را که در کتاب ها چنین آمده است. فردی 2 کوزه شیر از ده برای فروش به شهر می رفت. در بین راه برای رفع خستگی
کوزه ها را مقابل پایش به زمین می گذارد و به درختی تکیه می دهد و کم کم به خیالات می رود. که اگر شیرها را خوب بخرند می تواند بار دیگر 4 کوزه بیاورد و 4 را 8 و آنها را تبدیل به روغن نموده و اگر زیادتر بیاورد و مرکزی فروش داشته باشد، حجره تجارت باز کند و کار و بارش بالا گرفته تا آنجا که امین تجار شود و بعد به سراغ دختری حاکم می رود و با او ازدواج می کند. و در عالم خیالات به این فکر می رود که اگر روز حین گفتگو با همسرش دعوایش شد، چنان لگد به او می زند که نقش زمین می سازد که در این هنگام همان لگد را ناگهان به کوزه ها می کوبد و تمام رویاهایش نقش بر آب می شود. از همراهیتان بسیار سپاسگزارم و بسیار لذت بردیم از اجرای همکاری نازنینم بانو سعیده عبدالله‌زاده. شتر در خواب بیند پنبه دانه، گهی لب لب خورد گه دانه دانه. بله عزیزان، این بود مثلی امروز. رویا داشتن و آرزو کردن خیلی خوب است، به شرطی که انگیزه باشد برای حرکت و فعالیت. دوستان شنونده، دختران و پسران، شما برنامه قصه ما مثل شد را شنیدید. امیدوارم به هر آرزویی که در دل دارید به زودی زود برسید و پیشرفت کنید. سلامت و شاداب بمانید. تا برنامه و مثل دیگر، خدا یار و نگهبان.